پسرم، آرزوی دیدار تو را دارم. در کجایی؟ مادر، خیلی کارم زیاد است. پسرم، تو را زنگ زدم اما نتوانستم با تو پیوست شوم. مادر، من در مجلس بودم. پسرم، امروز تو را در خوراک نصف روزی انتظار هستیم. خوراک دوست داشته‌ات را تیار کردم. نمی آیی؟ مادر، برنامه دارم که آن را باید با دوستانم انجام دهم. الو پسرم، خواستم صدایت را شنوم. مادر، من ها با دوستانم هستم. مجبور هستم علاقه را قطع سازم. بعد از آن زنگ میزنم. پسرم، تو را کی دیده میتوانم؟ مادر، خیلی سرتشویش هستم. کارم هم زیاد است. روزهای نزدیک. پسرم، امشب به خوابم در آمدی. خوب هستی؟ خوبم مادر، خوبم. او سر چون برای که موشین قرار دارم. بعد خودم دیرتر به شما زنگ میزنم. پسرم، هرگاه که تو را زنگ میزنم میگویی کارهایم زیاد است. آیا بند هستی؟ بله، کمتر. بچم، جگر بندم، خیلی تو را پزمان شدم. کی تو را دیده میتوانم؟ اوف، مادر. الو، مادر. همسایه، تلفن دستی شما. با مادرم رسونید که امروز باید دیدار بینی میکردیم، اما از خارج مهمان آمدگی رفتن نمیتوانم. مادرتون دیروز وفات کرده. با آخرین وضعیتشون آن بود که امروز پسرم در مجلس است. او را ناراحت جساسیل کن. جنازه مرا خود خونید و مرا به خاک سپارید.